چون تربیت در زندگی انسان بسیار یک امر ضروریه، یک چیز ضروریه. اگر تربیت نبود انسان دوچار انحراف میشه و آیه شریفه‌ای که در خدمت شما خواندم ختم الله علی قلوبهم و علی سمعهم و علی ابصارهم دوچار مستاقی از آیه قرار میگیره. این آیه این میگه که در یک مرحله زندگی انسان قرار میگیره، رنگارنگی دنیا و عدم تربیت، نبودوی تربیت، دوری از خداوند متعال در یک زمان انسان ایتر حالت برش پیدا میشه که دلش دیگر قفل میلگه، گوش و چیمش دیگر کار نمیده. به ظاهر ممکنه که خوبصورتی دنیا را نگاه کنه، لیکن امو حقیقت و باطنی که خداوند متعال گفته مقصد حیات انسانی را گفته او را مسخره معلوم میشه گرشی و تمسخر معلوم میشه. لذا خدا نجات میده که در این مرحله مو انسان برسه. انذرتهم ام لم تنذرهم لا یؤمنون، چی اونها را تو ترس بدی، انذار کنی، چی انذار نکنی لا یؤمنون، اونها ایمان نمیره. و خدا انسان را از این مرحله زندگی و مرحله که انسان گرفتار میشه، دوچار میشه، انسان را خدا نجات بده. کوشش کنیم از زان من در چند شب که منده کم ذره فکر کنیم، توجه کنیم به طرف وجود کو که بهرحال زندگی کو تیر شدنیه. مانند از او ملحدی که امام گیر امام صادق علیه السلام اللهم صل علی محمد و آل محمد گفت که بیس کرد، مباحثه کرد که چی گفت قیامت نیه، خدا نیه، آخرت نیه، تو چی دلیل داره؟ امام علی مقام هر آدمی که روی برویش میمد مطابق فکر شی، مطابق امزو ذهن چی یا او کانسپت کی داشت، بعضیا دلیل را قبول منن، بعضیا نقضی دلیل را قبول منن، بعضیا اصلا دلیل را قبول نمونن، بلکه یک چیزهای نقضی کی یا او طرف جملاتی موگه که بیچاره او طرف خاموش میشه. افرادها مختلفه میگردیم و هم روی بروی خو میگردیم. لذا گیر امام که این شخص اماد گفته او دنیا نیه، قیامت نیه، چرا ما فالتو دزی نماز و روزه و یا دزی چیزها مبتلا باشم؟ امام یک جمله بسیار خوبصورت گفت، گفت تو خمو نماز میخوانی، زیاد سال یک مرتبه روزه میگیریم و چند پابندیایی که انسان را گفته انجام میدی و در دنیای امروز در هر ملکی که انسان زندگی میکنه برحال یک قانونهایی را باید پیروی کنن. مثلا در استرالیا هستین باید که درایوینگ کنیم، بسیار ما شنیدم باید احتیاط کنن، پوینتس کم میشه فلان. لذا در هر زندگی انسان یک محدودیت هایی هست که ما باید رو انجام بدیم. دنیا قوانین چی است؟ جنگل نیه. امام بسیار خوب گفت که مو یک چیزهای مانند نماز اون وقت نمیگره زیاد، روز 3 تایم که نماز میخوانیش هر کدامش 5 منت میگره، زیادت 15 منت و سال یک مرتبه مو دمنی هندو مذهب هم هستن، بعضی روزه میگن، هندوها 24 میگن، 24 گنجه روزه میگن. یا بعض اوقات ماه را که تا ندیده زن به خاطر ازی که هندوها هست ما بینچی، یعنی آیین جینه که یکی از شاخه های هندویه، اونا امیر میگن که روزه میگرن، باز دمزی 24 گنجه خود خو آرایش مونن، هندوها آرایش مونن و آرایش کی کدن برای زی روزه میگرن که طلاق بسیار بچه زمانی هندوها بازی مذاهب شی، برای محفوظ ازی که شوهر شی اسبین شی محفوظ بونه روزه میگرن تا وقت را که ماه را میگرن، بس ماه را مخصوص میگرن که ساڑی نبشه، ساڑی را از منی ساڑی نازوکه از منی ازو باید ماه توخ کنه. البته ما هم یک کاسه میگره که منیشی آو گفته، باز
وقتی ما را دید شوهر شمایا شیر افطار جلدی منودی دوران دوام پیش. لذا در هر مذهب حتی در دنیای اتیزم هم بعض از محدودیت ها هست. امام گفت که ما روزه میگیریم چند نماز میخوانیم چیز بر فرضی که دو دنیا رفتیم اگر نبود ما نقصان نکردیم. تو نماز نخوانده اگر نبود که نبود اردوی نقصان نکردیم. تو هم نقصان نکردی ما هم نقصان نکردیم. اگر بر فرضی که اگر بود ما نماز خواندم ما پیروی کردم ما احکامات خداوند متعال قبول کردم ما ده فایده شد. بهرحال در هر صورت ما ده فایده است تو ده نقصان. اگر نبود خوی چی دنیای نبود از آخرت نبود بس صحیح. ما قدر زحمت کشیدم در دنیا چی کرد بس یک نماز خواندم بس چی ختم شد بس بعد مردو ختم. لیکن اگر بود چی کار می تو یک احتمال ما نه ایزه احتمال عقل حکم مونه نه عقل بوده که اگر تو فلان جای یک نفر مایی تو پرینزی را نرو یک نفر مایی که پرینزی را نرو ڈاکو آیا تو میگی او خدا خلاص سنده دروغ میگه یک نفر دیگه میگه تقریبا 10 نفر میگه کم انسان توجه میگه نشن واقعا همینجور واقعا زیرا ڈاکو است مازرای علمدارات پر بروری برم حالات خراب باید نه. بس عقل حکم منه که یک دیزه احتمال ممات تو باید خود رو بچاو کنی از نقصان از ضرر. خب در دنیا همیتر وقتی تجارت من شروع منی یکو دکان یکو اوچل انسان وازن دمیجی مشوره مشوره اما کمترین احتمال نقصان و ضرر را تجارت را او را بررسی منه تزیه منه که بایی ما اگه کاروبار شروع منم نقصان دست من نشن. خب چطور میشه انسان در مسائل زندگی خوریزه سریزه احتمال را در غمشی میشه که نقصان نشنه و ابد زندگی را که 1,24,000 پیغمبر آمده. خب انسان یک احتمال خوبی ده سوچ کنه. لذا اولین چیزی که در اسلام بسیار اهمیت دارد و طرفش توجه داده شده او تفکره تدبره. یعنی قرآن بسیار موارد در مسئله تدبیر تدبر تفکر فکر کدو انسان را بوده است. ابو ذر غفاری سوال شد که اگر تو در این درجه رسیدی در چیز رسیدی نگفت فقط ما نماز یا روزه و زکات بلکه گفت در تفکر ما هر عبادت را که در اونم ما متوجه هستم که عبادت یسکیرم. لذا تفکر بسیار اهمیت دارد. امسی خاطر عزیزان من این آیه‌ای که ما در خدمت شما خواندم سوره بقره شروعش است. اول مایه سوره بقره مؤمنین را بیان مونن شنیدین از گیری علما بعد از بعد مایه منافقین را بیان مونن. همی ادعی که آیات که انسان توقمونه و سیاق قرآن را توقمونه متوجه میشه که خطرناکترین گروه نفاق است. نفاق درونی انسان و باید از این انسان خود بچاو کنه. دو چهره